کلید تمرین 60. 1. لاک‌پشت در حالی که از سخنان مرغابی سخت اندوهگین شده بود گفت: من از دوری شما در رنج هستم. 2. مرغابی ها که ناراحت بودند گفتند: ما مجبوریم اینجا را ترک کنیم. 3. مرغابی ها که با لاک‌پشت با صلح و صفا زندگی می کردند تصمیم گرفتند به جای دیگری بروند. 4. مرغابی ها که ترک لاک‌پشت برایشان ناگوار بود با او خداحافظی کردند. 5. دهقان فداکار در حالی که از سرما می لرزید لباسهای خود را از تن درآورد. 6. سفر علی که چراغ در دست داشت به طرف قطار می دوید. 7. مرغابی ها در حالی که دو سر چوب را با نوک خود گرفته بودند به پرواز درآمدند. 8. خروس که از روباه می ترسید به بالای درخت پرید. 9. ابوریحان که آخرین لحظات عمرش را می گذرانید هنوز تشنه دانش بود. 10. دوست ابوریحان در حالی که بسیار غمگین بود حال ابوریحان را می پرسید. 11. بیمار در حالی که نمی توانست حرف بزند یک مسئله علمی را از دوستش سؤال کرد. قید علت. مرغابی ها از کمی آب در رنج بودند. ما نیز از دوری تو بسیار دلتنگ می شویم. لاک‌پشت از این سخنان سخت اندوهگین شد. او از حرفهای مردم به خشم آمد. آیا تو از بیکاری خسته نشده ای؟ چرا باید بیش از 40% از مردم دنیا از کمبود غذا رنج ببرند؟ خواهرم از ترس رنگش پریده بود.